سابقه ندارد. در حرم امام حسین سلام الله علیه، در حرم حضرت ابر، در حرم اهل بیت، بین الحرمین موسیقی نواخته شود. حالا موسیقی جایز باشد، اما یه حرمتی داره بین الحرمین، حرم امام حسین، که برن اونجا سرود پخش کنن با موسیقی. اولین بار است دارن این جنایت رو انجام میدن، این خیانت رو میکنن. چرا حرمت امام حسین رو نگه نمیداریم؟ خواهید سرود بخونید برید بخونید، خواهید 1000 تا آلت موسیقی استفاده برید بکنید. چرا تو بین الحرمین حرمتش رو حفظ کنید؟ هر جا میخواید هر کاری برید بکنید، ولی ببینید برنامه از حرمت شکنی بکنن. تو مسجد تار و تنبور بیارن بنوازن،